آیا ارز دیجیتال بهتر از طلا و بورس یا همون سهام است؟ امروز یک مقایسه کامل و اساسی در مورد ارزی بازارها صحبت میکنیم که کدام از اینا بهتر است. آیا کسی که مثل ما سنور 016 است کدام بازار برش بهتر است؟ و آیا به یک شخصی که $100 پول داره کدام بازار برش بهتر است؟ یا یک شخصی که حالا $10,000 پول داره، یا هم یک شخصی که $1,000,000 پول داره، یا هم یک شخصی که $200 تا 10,000 تا 5,000 تا 4,000 تا 2,000 پول داره، کدام بازار برش بهتر است؟ اگر شما از این دسته از افراد هستین، پس حتما براتون پیشنهاد میکنم که ویدیو رو ببینید و بفهمید که بالای کدام بازار باید سرمایه گذاری بکنید. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشین. خیلی از شما این سوال دارین که کدام بازار برای ما ساخته شده. در مورد فارکس میریم گپ میزنیم در این ویدیو. نه، چون فارکس شما نیاز به این دارین که لیوریج بگیرین و پولتون چندین و چند برابر بسازین، ولی این بازارهایی هست که شما با پول اصلی خود، یعنی با می $100 که پول دارین، با می $100 شما وارد میشین. نیاز به این ندارین که $100 تون ضریب بکنین، به $1,000 تبدیل بکنین و بعدش ترید بکنین که اون لیوریج و فیوچرز می باشه. ما با اون کار نداریم، ما فقط برای سرمایه گذاری پول اصلی شما میریم امروز این ویدیو را جور میکنیم. و سوال شما این است که آیا من شخصی که $100 دارم یا $1,000 دارم یا 500 یا 10,000 یا $1,000,000 دارم، کدام بازار برای من بهترین بازار است؟ بریم امروز میبینیم و فایده هایش و معایب عرصه بازار را میریم چک میکنیم که کدام بازار برای ما ساخته شده، برای شما ساخته شده و برای مردم ساخته شده و کدامش نظر به شخصیتی که تو داری بر تو ساخته شده یا نه. امروز میفهمیم. قبل از این حتما ما را سابسکرایب داشته باشین به خاطر ویدیوهایی که در مورد سرمایه گذاری و پولدار شدن هست. تشکر از همه شما دوستان دارم. نمبر اول، طلا. یک دارایی امن و با پیشینه بسیار بالا، یعنی خیلی سابقه است. از قدیم و قدیم مردم میشناسن طلا را. مزایاش چی است؟ پایداری در زمانهای بحران. طلا معمولا در زمانهای نوسانات اقتصادی ارزش خود را حفظ میکنند و به عنوان پناهگاه امن شناخته می شود. محافظت در برابر تورم. برخلاف ارزهای فیات، طلا ارزش خود را در دراز مدت حفظ میکند. این از مزایای طلا بود که چی خوبی‌ها داره. یکی از خوبی‌هاش این است که در زمان بحران شما را پایدار نگاه میکنه. یعنی که جنگ زمانی که بین روسیه و اوکراین شد، طلا بالا رفت. بیت کوین هم بلند رفت که بعداً بر شما میگم. طلا بلند رفت. اقتصاد، تورم بلند میره، طلا میتونه بلند بره چون ارزش پول از بین رفته است. یک کشور به نابودی تبدیل میشه، طلا در اونجا قیمت شده میره روز به روز به خاطر که اقتصادش پایین شده است. خلاص براتون میگم هر مشکلی که داخل دولت به وجود بیاد در بخش اقتصادش، دولت ضعیف‌تر شود، طلا اونجا رو رشد میکنه چون یک پناهگاه امن به خاطر سرمایه‌گذارایی است که پول دارن. چی فرق میکنن 200 300 1000 10000 و این جذاب‌تر به کسایی است که پول بیشتر داره، مثلا بالاتر از $100,000 آمریکایی، $1,000,000 داره و کپیتال یا مارکت کپ طلا خیلی بلند است. از اون خاطر جذاب است به کسایی که پول بیشتر داره و این راحتی رو برشون میته که پولای خود امن‌تر نگاه بکنن در اینجا. مگر مثال بتم ترکیه، ایران کشورهایی هستن که طلا قیمتش خیلی بلند است و ارزش پولشان روز به روز پایین شده است. برخلاف فیات که دلار اگه برای شما بگویم یا یورو، ارزش خود روز به روز از دست داده است. یعنی که اینا زیادتر چاپ میشه و هر قدر زیادتر چاپ شه به اندازه ارزش خود از دست میدن و نرخ بهره اینجا است، مداخله و هر کار دیگه است. ولی داخل طلا این گپ نیست. وقتی شما طلا را میخرین در دراز مدت، 1 سال 2 سال یا 3 سال، وقتی که شما پول خود از سرمایه‌تون حفظ کردین، 1% هم بالا رفته. معایبش چی است؟ بازدهی کمتر. رشد ارزش طلا معمولا آهسته است، پس اگر دنبال سود بالا و سریع هستین، طلا ممکن است گزینه مناسب نباشد. نقد شوندگی محدود. برخلاف ارز دیجیتال، فروش طلا ممکن است نیاز به زمان و مکان مناسب داشته باشد. بازدهی کمتر داره، یعنی که شما به مثل ارزهای دیجیتال که مثلا 10% 15% در یک روز یک ارز رشد میکنه نداره، یا مثلا بیت کوین رشد میکنه نداره، ولی امن‌تر است. یعنی مثلا زود پولت پایین نمیکنه، آستاستا پولت میره بالا. یعنی اگر تو بسیار زود میخوای که پول پیدا بکنی، با طلا امکان نداره. طلا زیادتر به کسایی که پول بیشتر دارن، گفتم قبلا صدها هزار دلار یا $1,000,000 دارن، جذابتر هستن چون پول خود حفظ میکنن و 1% هم از او فایده میگیرن و ریسک بالا نمیکنن و همچنان سرمایه گذاری میکنن. حالا فرض کنیم شما در افغانستان هستین، نقد شوندگی ازی کم است، طلا را زود به پول تبدیل بکنین نمیشه. شما میتونید طلا در بازار جهانی آنلاین بخرید که در افغانستان محدود است، مثلا نمیتونین این کارو بکنین. در آلمان، آمریکا یا اوکی است میتونین، ولی داخل افغانستان امکان
پذیر نیست. امکان داره ولی نقد کردنش یک ذره براتون خیلی زیاد جنجال میشه. شما باید به ارز دیجیتال تبدیل کنید و ارز دیجیتال باز تبدیل کنید. اینجا که فعلا قوانین کشور افغانستان هم که تغییر خورده و براتون سخت است. اگر شما طلایی که پیش خود فیزیکی دارین، فرض کنید شما 1 لک یا 2 لک یا 1 میلیون دلار طلا دارین، فروش از این با آسانی نیست. یعنی مثلا شما زرگر پیدا بکنین و اینکه بفروشینش و اینکه اصلا جنجالا بیای خود داره، نمیشه که با آسانی بسیار زود بفروشید، چون یک ذره سخت است، پول نقد است و حساب امنیتی هم برای شما مشکل می باشه. و بدیهای دیگه چی هست که شما اگر فرض کنین 1 میلیون دلار یا 1 لک دلار بالای طلا سرمایه گذاری کردین و شما در آلمان هستین، میخواین برین به امریکا یا میخواین برین به آسیا با هر کشور دیگه برین، شما نمیتونین که طلای خود در پشت خود بندازین و حرکت بکنین بر کشوری که میخواین. اجازه ندارین که طلا را به اون شکل ببرین. پول نقد اجازه ندارین که با از 10,000 یورو به بالا مثلا از آلمان ببرین و این مشکلات را داره که شما مواجه میشین زمانی که برین طلا بخرین. طلا مکانش مهم است، کجا میخرین و چقدر پول میخرین، پولتون کم است یا زیاد است، بعدش تصمیم باید بگیرید. این در مورد طلا بود. آیا شما هم در طلا سرمایه گذاری کردین؟ آیا فایده گرفتین از طلا؟ لطفاً برای ما شریک بسازین تا اینکه بیننده هم ببینه که آیا شما داخل طلا بودین یا نبودین، آیا فایده گرفتین نگرفتین، آیا به کسی توصیه هم میکنین یا نمیکنین. حتما در کامنت بنویسین و درد بسیاری خواهد خورد. حتی اگر سرمایه گذاری نکردین نمیتونین که نظر خود بنویسین. دوم، بورس، رشد تدریجی و بازی دراز مدت. بورس و مو استاک امریکا یا سهام تمامش یکی است. بازار بورس یک گزینه متعادل تر است که می توان بازی مناسب در دراز مدت به شما بدهد. بیایید ببینیم که بورس چه مزایا و معایب داره. مزایاش چی است؟ بازی پایدار و دراز مدت با سرمایه گذاری در شرکت های معتبر می توانید از رشد اقتصادی بهره مند شوید و سود سالیانه بگیرید. نقد شوندگی خوب، خرید و فروش سهام معمولا راحت و سریع است، به ویژه در ساعات کاری بازار. بازی پایدار و دراز مدت یعنی که شما از طلا کرده خوبتر برای شما بازی، یعنی پول زیادتر میده چون رشد زیادتر میکنه و وابستگی زیادتر به اقتصاد کشور داره، نه مثل طلا ور نیست. این اگه اقتصاد کشور خراب شوه اونا میتونه پایین بره و اقتصاد کشور خوب شوه اونا بالا میره، که یک بحث بسیار کلان دیگه است که در ویدیوهای قبلیم گفتیم و بعدا هم براتون میگم. حتما ما را سابسکرایب داشته باشین که ویدیو را ببینیم و معلوماتی که در مورد سرمایه گذاری است از شما بالا بره تا اینکه بتونین تصمیم بگیرین. و نقشه‌بندیش هم در افغانستان که ما به شکل رسمی نمیتونیم این را نقد بکنیم، نیاز داشتیم که به ارز دیجیتال باز تبدیل بکنیم و ارز دیجیتال را بکشیم که قدرت ارز دیجیتال نشان میده. و فعلا هم که ارز دیجیتال قدر خوب در افغانستان کار نمیده چون بعضی قوانین بالاش وضع شده. شما از استاک و از بورس میتونید استفاده بکنین به اینکه خارج از کشور باشین یا خارج از افغانستان باشین، که شما دسترسی به یک بروکر داشته باشین یا دسترسی به یک جایی که شما این خرید و فروش میتونین. بعدش میتونین که به کارت‌های بانکی خود روان بکنین و ساده تر است و نیاز به یک بروکر و بانک همیشه وقت دارین. دست به دست نمیتونین که سودا بکنین مثل ارزهای دیجیتال. معایبش چی است؟ وابستگی به شرایط اقتصادی. بازار بورس به شدت به وضعیت اقتصادی کشور و شرکت ها وابسته است. در صورت رکود اقتصادی ارزش سهام ممکن است کاهش پیدا کند. بورس هم مانند هر سرمایه گذاری دیگر نوسانات دارد و ممکن است به خاطر شرایط مختلف دچار افت قیمت شود. ریسکش از طلا بلندتر است و فایدهش هم بلندتر است و خیلی زیاد وابستگی به اقتصاد یک کشور داره که نه براتون گفتم. یک کشور اقتصادش بلند میره یا هم بلند میره، پایین میره چون به خاطر مردم میدارن پول زیاد دارن. وقتی اقتصاد خوب میشه مردم میرن استاک زیادتر میخرن یا بورس زیادتر میخرن، این بلند میره. وقتی اقتصاد پایین میشه مردم میفروشن و برای میخرن، مثلا زندگی روزمره خود تبدیلش میکنن و دلار تبدیلش میکنن. سرمایه‌گذارای بزرگ به خاطر نرخ بهره و دلار تبدیلش میکنن و این چیزا یک بحث بسیار بزرگ است. نیاز به چندین کتاب دارین که باید بخونین تا بفهمین که منظور ما چی است اینجا، ولی ما به زبان ساده براتون تشریح میکنم همیشه وقت. و مثل قبل، آیا شما بالای استاکس امریکا مثل اپل، مثل گوگل، مثل مایکروسافت اگر شما سرمایه گذاری کرده بودین، لطفا نظر خود بنویسین و توصیه خود بکنین. کسایی که داخل از این بازارها هستن یا نیستن میخواین بیان که از توصیه شما استفاده کنید، توصیه شخصی شما البته. حتما در کامنت برای ما بنویسین. سوم، ارز دیجیتال، فرصت رشد سریع و ریسک بلند. حالا میریم از سراغ ارز دیجیتال ببینیم که چی است و چی مزایا و معایب داره. ارز دیجیتال مانند بیت کوین، اتریوم می توانند در مدت کوتاه بازی قابل توجهی داشته باشند. نقد شوندگی بسیار بالا، می توانید 24 ساعته ارز دیجیتال را خرید و فروش کنید و نقد شوندگی بسیار بالایی دارند. معایب: نوسان شدید. ارز دیجیتال به شدت نوسان دارد و ممکن است در یک روز 20 یا حتی 30% از ارزش خود را از دست بدهد. عدم نظارت متمرکز است. نبود قوانین مشخص در بازار ارز دیجیتال خطر کلاهبرداری و از دست رفتن سرمایه را افزایش میدهد. پتانسیلش است که زود
میتونه اگر از بالا بره و پول زیادتر بسازی و همون قسم میتونه پایین بره. در یک روز میتونه که 20% یا 30% اگر از بالا بره و همون شکل پایین میتونه بره. نقد شوندگیش که شما میتونین با یک دوست خود گپ بزنین و شما کریپتو به او در آدرسش به بایننسش روان بکنین یا در والتش روان بکنین و او برای شما پول نقد بده، یا هم برعکسش. اگر تا هنوز بایننس ندارین، لینک صرافی بایننس در پایین است، برین ثبت نام میکنین. در افغانستان هم کار میده، با تذکره و پاسپورت الکترونیکی شو میتونید که اعراض هویت بکنید و ویدیو ثبت نام لینکش در دیسکریپشن هم مونده، در بالا براتون میاد. برین حتما ببینین که چه قسم میتونید از استفاده بکنین. نقشه‌بندیشون گفتم که بالا است. شما در حالی که فعلا قوانین نیاز شما میتونید در صرافا و کسایی که با اعتماد هستن میتونید که هم بخرین و هم بفروشین ارزهای دیجیتال خود بدون از اینکه تحریم باشه و بدون از اینکه ملیت و جنسیت و قومیت بشناسه. برای شما خدمات میتن و شما میتونید به هر کسی دیگه تبادل بکنین، ارزهای دیجیتال خرید و فروش بکنین. و این یکی از خوبی‌ها و پتانسیل است که میتونه بر ارز دیجیتال پتانسیل خوب باشه و یک گزینه خوبتر و دقیق‌تر باشه. عدم نظارتی است که در کشورها بسیار قبولشون نداره، از پیشش میترسن به خاطر که مردم میتونن که با سود مستمر برسن، یعنی که پولدار شون. دلشون که جای پول روان کردن، کسی نمیتونه بفهمه کی چقدر پول داره و چقدر پول روان کرد. خوبیش است که تو از یک کشور به کشور دیگه میری میتونی که تمام پول خود داخل بایننس بگذاری، داخل والت خود میلیون میلیارد دلار بگذاری و هیچ کس نمیفهمه چقدر پول از یک کشور به دیگه کشور تو بردی. و این مزایایش است، یعنی فایده های ارزهای دیجیتال است. با سهام نمیتونی کار بکنی، با طلا نمیتونی، با ارزهای دیجیتال میتونی که انجام بدی. و این یک گزینه بهتر برای کسایی است که با پول کم میخواین شروع بکنن. پولی بسیار زیاد اگر داشته باشم من طلا میخرم، پول نیمه باشه و از کار و بار زندگیم پیدا بکنم میرم بورس یا سهام میخرم. اگر پول کمتر داشته باشم و بخوایم که ریسک خود بلندتر ببرم و بخوایم که زودتر به هدفی که دارم برسم یا اینکه نرسم، میایم داخل ارزهای دیجیتال با پول کمتر. چون بازار ریسک بلند داره، هر چیز ریسک داره. اگر شما داخل یک رستوران میرین ریسک میکنین، غذایی که میخورین شاید داخل از کدام میکروب باشه یا شاید هم که زهر ریخته باشن، شاید هم شما را بکشه. آبی که شما از نل مینوشین شاید که مسموم بکنه شما را از بین ببره. شاید هم موتوری که شما امروز از سر کار و از نقطه A تا نقطه B میرین شاید خدای نخواسته امروز تکر بکنه و شما از بین برین. طیاره‌ای که شما از یک کشور به دیگه کشور میرین 99% مرگ است ریسکش. لفتی که بلند میشین چند درصد کشتن داره، یعنی میتونن جان شما را دست بگیرن. یعنی هر لحظه و هر قدمی که ما میگذاریم ریسک است و تا اینکه که ریسک نکنیم نمیتونیم به جایی برسیم. این چیزی است که هویدا و روشن است. نمیگم ترغیبتان نمیکنم که چی کارا بکنید. ما خودمون داخل ارزهای دیجیتال هستیم، زندگی یار کلش هم از ارزهای دیجیتال ساختیم. شما میتونین که وارد ارزهای دیجیتال شوین. نیاز به صرافی دارین، صرافی بایننس یاس گفتم براتون لینکش در بایننس میتونین ثبت نام بکنید و آموزشایش هم داخل پلیلیست 0 تا 100 برای شما آموزش دادیم. داخل یوتیوب چنل برین داخل 0 تا 100 تمام بخشای کریپتو رو شما یاد میگیرین. بعد از اینکه یاد گرفتین میتونین برین 0 تا 100 صرافیای بایننس و صرافیای دیگه رو ببینین و بعدش تحلیل تکنیکال رو ببینین که چه قسم شما میتونین از چارت استفاده بکنین. چارتایی که اینجا میبینین و تا اینکه بتونین یک تریدر خوب شوین و پول پیدا کنین و به استقلال مالی خود برسین. لطفا نظر خود به ما نوشته بکنین که طلا خوب است، سهام خوب است یا این که ارز دیجیتال خوب است. کدامش شما برای خود توصیه میکنین و به دیگران توصیه میکنین و چقدر شما سرمایه دارین که میخواین یا شروع بکنین؟ حتما در کامنت نوشته بکنین. شاید نظرات شما بتونه زندگی یک شخص دیگر تغییر بده. تشکر از همتون. شاد و خرم و سر حال باشین. الله حافظ و نگهدار همه شما.